هممون شنیدیم که اختلافات زناشویی یا دعواها خیلی طبیعی‌اند، جزو زندگیه. اصطلاح‌های معروفی هم در این زمینه هست، مثل این که مثلا دعوا نمک زندگیه. آیا واقعا همینطوره؟ من میخوام تو این ویدیو بررسی بکنم، ببینم که تعارضات و اختلاف‌ها برای چی به وجود میاد و آیا ما واقعا سهمی نداریم، نقشی نداریم در تعیین اینکه اونها باشن یا نباشن. نمیتونیم اونها رو کم و زیاد بکنیم و باید هر روز یا هفته چند مرتبه این تنش و دعوا رو تحمل کنیم. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. من فکر میکنم این ویدیو رو همه زن و شوهرها باید ببینن، مخصوصا کسایی که تعارض و اختلاف نظر تو رابطهشون خیلی زیاده، چون نیاز هست ما مراقبت بکنیم از رابطه زناشویی. من میخوام 5 تا از دلایل اصلی که تعارضات زناشویی به وجود میان رو تو این ویدیو بگم. ویدیومون خیلی کوتاه و مختصر مفید هستش. اولین و مهمترینش تفاوت در الگوهای ذهنی و خانوادگی هست. یعنی اینکه ما 2 نفر هستیم که از تفاوت‌های تربیتی مختلف اومدیم کنار هم، یعنی سبک‌های تربیتی ما متفاوت بوده، پس ارزش‌ها، باورها و جهانبینی متفاوتی داریم و این خیلی طبیعیه که وقتی کنار هم میایم و زیر یه سقف میریم، بعد از یه مدت کم کم متوجه میشیم که تفاوت‌هایی با هم داریم، مثلا سرگرمی‌هامون با هم دیگه فرق میکنه. اون علاقه داره به طبیعت و من علاقه دارم مثلا کتاب بخونم، یا ژانر فیلمی که می‌خوایم ببینیم با هم متفاوته، یا نگاهمون در مورد مسائل مالی متفاوته. یکی بیشتر دوست داره خرج بکنه و یکی دوست داره بیشتر سیو بکنه و اینطوری احساس امنیت میکنه. اینا تفاوتایی هستش که هر کسی با خودش میاره و خیلی طبیعیه. یعنی در کنار هر آدمی که ما قرار بگیریم حتما این تفاوت‌ها رو در زمینه‌های مختلف با هم دیگه داریم. پس اصلی ترین دلیل تعارض تفاوت‌های ما هستش و زن و شوهرای موفق هستن که نقاط مشترک رابطه رو پیدا میکنن، تمرکزشون رو میذارن رو نقاط مشترک و خصوصیات مثبت همسرشون و کمتر به نقاط اختلاف توجه میکنن. مورد بعدی که دلیل اصلی تعارضات میشه احساس مالکیته. تا دیروز من و تو استقلال عمل داشتیم، ولی به محض اینکه رسمی میشه این ازدواج و کنار هم قرار میگیریم، یه نوع حس مالکیت در ما ایجاد میشه که کار رو خراب میکنه. واقعیتش اینه، چون من تا دیروز به تو اجازه میدادم هر جوری دوست داری بپوشی، رفتار کنی، فکر بکنی، ولی امروز حتی برای فکر کردنت هم به خودم اجازه میدم که محدودیت قائل بشم. مثلا به تو بگم که باید این کتاب رو بخونی، یا اصلا تو اجازه نداری مثلا تایم فانت رو فیلم خنده‌دار ببینی، باید حتما مطالعه بکنی چون که اینطوری خوبه، چون مدل منه. یا اگر یکی از سرگرمی‌های مورد علاقه تو دوره همی و مهمونی هست، این کار برای من خیلی مزخرفه و چیپه و وقت تلف کردنه و الان نه تنها تو رو محدود میکنم، حتی میگم که چرا اینطوری فکر میکنی، نباید اینطوری فکر بکنی، باید وقت تو بذاری مثلا یه کاری یا پروژه انجام بدی یا مطالعه بکنی. پس این هم میشه یکی از علت‌های مهم تعارض‌ها. موضوع بعدی که دلیل تعارض‌ها میشه اینه که ما نیازها و احساسات همسرمون رو نمیبینیم. یه ویدیو خیلی مهمی هم در این رابطه من دارم که حتما تیترش این بالا میاد، خواهش میکنم این ویدیو رو ببینید، بیشتر کمکتون میکنه. ببینید معمولا ما مشکلات رو چون به صورت خشم میگیم یا به صورت اعتراض، اون احساس و نیاز پشتش دیده نمیشه. مثلا به صورت اعتراض میگم که چرا با من وقت نمیذاری، چرا کنار من نمیشینی، چرا نمیای با هم فیلم ببینیم، چرا نمیای بریم قدم بزنیم، اگه مامانت زنگ بزنه 3 سوته اوکی، یا فقط برای من وقت نداری. یا اینکه مثلا آقا میگه که چرا منو درک نمی‌کنی، من یه عالمه کار دارم، من یه عالمه پروژه داشتم، من تایمم خیلی شلوغه، چرا متوجه شرایط من نیستی. و هیچ کدوممون نیاز پشت این اعتراض رو نمیگیم. معمولا اینکه ما دیده بشیم، حالا وقتی که داریم میذاریم تو رابطه، یا اینکه به ما توجه بشه، ارزش قائل بشه همسرمون برای خودمون و برای نیازهای ما خیلی مهم هستش و معمولا این دیده نمیشه. علت اصلی تضادها و تعارضها یک قسمتیش این هست. مورد بعدی هم واکنش‌های هیجانیه. بعضی از آدما خیلی اهل گفتگو نیستن، یعنی مثلا همسرمون میاد از یه ناراحتی، از یه موضوعی با ما گفتگو بکنه، ولی ما خیلی سریع شخصیتمون میشه واکنشی، یعنی یه رفتار دفاعی داریم، انگار به ما حمله شده، انگار مثلا زمین بازیه، الان یکی قراره ببره یکی قراره ببازه و اصلا اون میزان منطق از بین میره، یا یه رفتارهای خیلی هیجانی با خشم، ناراحتی اینها داریم. این هم یکی دیگه از دلایل تعارضات زناشویی هست. و مورد آخر کمبود تعاملات مثبت نسبت به منفی. تحقیقات نشون میده که وقتی که ما اون تضادها رو داریم و تعارضها وجود داره، ولی در کنارش
تایم فان، سرگرمی، تایم‌های مثبت، حس خوب طی هفته به هم میدیم، احتمال دعوا و درگیری کمتره و خانواده هایی که حواسشون به این تایم‌های مثبت و خوب نیستش، احتمال تنش و درگیری به خاطر تضادها میره بالا. خب من تو این ویدیو در مورد دلایل تعارضات صحبت کردم، ولی جان گاتمن که یک روانشناس بزرگه و نزدیک به 40 ساله که توی دنیا روی بیش از 3000 زن و شوهر کار و پژوهش انجام داده، میگه که خیلی مهمتر از همین تعارضات اینه که ما مدیریت بکنیم تعارضات رو، یعنی بلد باشیم چه جوری باید با هم دیگه گفتگو بکنیم یا یه دعوا رو از 0 تا 100 انجام بدیم. یه پلیلیستی داره به شما پیشنهاد میشه، حتما روش کلیک بکنید، اونجا کلی ویدیو هست و دقیقاً من گفتم چطوری ما اگر داریم وارد یه دعوای زناشویی میشیم اون رو مدیریت بکنیم، چطوری پیشگیری بکنیم که تبدیل به تنش و دعوا نشه و بتونیم مثلا با هم دیگه با گفتگو مشکلاتمون رو حل بکنیم.